دوستان و همراهان گرامی، درود خدمت همه شما. امیدوارم که حالتون بسیار عالی باشه. من فاطمه کاهانی هستم، مدرس بین المللی زبان انگلیسی و امروز با پارت A بچه از یونیت 5 کتاب American English فایل 2 ویرایش سوم در خدمتتون هستم و عنوان درسمون چی هست بچه ها؟ همونطور که میبینید I want it now. من همین الان میخوام. حالا اون چیزی که میخواد رو داره میگه که خب برمیگرده به زندگی هایی که اسپیدی شده و افرادی که ایمپیشنت شدن و دیگه یه چیزی رو به سرعت میخوان و صبر ندارن. موضوع درسمون در واقع این هستش، زندگی های سریع و اینکه افراد هم ایمپیشنت شدن. خب در قسمت گرامر بچه دارید میبینید که نوشته comparative adjectives and adverbs و structure as در قسمت vocabulary types of numbers و در قسمت pronunciation بچه شعار رو کار خواهیم کرد. بریم سراغ reading part 1 reading and speaking. گفته که look at the questionnaire. In pairs, ask and answer the questions. Answer with often, sometimes, or never. یک questionnaire به ما داده بچه ها. 6 تا سوال داره و ببینید گفته که how fast is your life. زندگی شما چقدر سریع هست. گفته که این پرسش ها رو با 3 تا واژه often, sometimes و never پاسخ بدین. حالا من کوئسچن ها رو میخونم دیگه، پاسخش بچه دیگه کاملا شخصی هست، مربوط به خودتون هست. این رو میخونیم و بعد میریم صفحه 109. یک بخش امتیازدهی هست، ببینید که چقدر زندگی شما سریع هست. حالا بر اساس این کوئسچنری که اینجا گذاشته. بریم سراغ نمبر 1. سریع من اینو بزرگ کنم. خب Do people tell you that you talk too quickly؟ میگه مردم به شما میگن که شما خیلی با سرعت، خیلی سریع صحبت میکنید. حالا نظر یعنی پاسخ شما چی هست؟ اگر مردم اغلب بهتون میگن خب often، اگر گاهی اوقات میگن sometimes، اگر هرگز نگفتن و نمیگن میگید never. اوکی؟ بریم سراغ نمبر 2. Do you get impatient when other people are talking؟ میگه وقتی بقیه مردم دارن صحبت میکنن شما impatient میشین، یعنی حوصله یعنی بی صبرید در مقابل صحبت دیگران. Number 3. Are you the first person to finish your food at meal times؟ میگه شما اولین نفری هستید که غذاتون رو تمام میکنید وقتی دارید غذا میخورید. Number 4. When you are walking along a street, do you feel frustrated when you are behind people who are walking more slowly؟ میگه وقتی که دارید در خیابون راه میرید و در واقع افرادی جلوی شما هستن یا شما پشت افرادی هستید که خیلی آروم راه میرن، اعصابتون مثلا به هم میریزه. یا frustrated یعنی بگیم مثلا hopeless میشین، ناامید میشین، یا نمیدونم معادل فارسیشو اینجا چی بگیم بچه، اذیت میشین مثلا، شاید اینجوری بگیم. Number 5. Do you get irritable if you sit for an hour without doing anything, for example waiting for the doctor؟ میگه اگر به مدت 1 ساعت یک جایی بشینید و کاری انجام ندین اذیت میشین. این اذیت کننده است برای شما. اوکی. Number 6. Do you walk out of stores and restaurants if there is a line؟ یا اگر به یه رستوران یا یک فروشگاهی میرید و اونجا صفی وجود داره شما از اونجا میایید بیرون. حالا اگر دیگه پاسخ خودتون often, sometimes و یا never. خب این بر اساس پاسخهایی که حالا شما گفتین میریم پیج 109
خب گفته که به never نمره 1 رو بدین، اون پاسخ هایی که never هست. sometimes بچه نمرهش 2 هست و often نمرهش 3 هست. اوکی، بعد نمره هاتون رو از اون 6 تا سوال با هم جمع میکنید. اگر اسکورتون بین 6 و 9 شده، خب تفسیرش اینه. اگر بین 10 و 14 شده، تفسیرش این هست. اگر بین 15 و 18 شده، تفسیرش این هستش. میتونید یه اسکرین شات بگیرید اگر نیاز هست. اوکی، برگردیم پیج 38 و ما بریم سراغ پارت C. گفته که read the article. What is the main reason why life is faster today? گفته که این آرتیکل رو بخونید و the main reason یعنی دلیل اصلی که زندگی ها سریع تر شده امروزه چی هست. اوکی، اینم آرتیکلمون. اوکی، خب بریم بخونیم. I want it and I want it now. Why are we so impatient? چرا ما اینقدر impatient شدیم؟ چرا اینقدر بی صبر هستیم؟ اینطوری بگم. اول این آمار رو بخونم بچه ها، این نامبرز رو، بعد بریم سراغ تکست داره. گفته که more than 125 million Google searches are made every hour. میگه بیش از 125 میلیون سرچ گوگلی در واقع هر ساعت انجام میشه. 50% of users leave a web page that doesn't load in 10 seconds. 3 out of 5 people don't return to that site. میگه 50% کاربران یک پیجی رو اگر توی 10 ثانیه لود نشه اونو از اون پیج خارج میشن و گفته که 3 out of 5 از هر 5 نفر هم دیگه به اون وبسایت بر نمیگردن. اینو میتونیم بچه این نامبر رو بخونیم 7 چون 1/2 دیگه. Half of Americans hang up the phone if they have to wait more than a minute on hold. میگه نصف آمریکایی ها گوشی رو قطع میکنن اگر مجبور باشن if they have to wait، مجبور باشن صبر کنن بیش از 1 دقیقه on hold باشن. on hold یعنی بچه در حالت انتظار باشن. عدد بعدی رو 9/10 Americans drink extremely hot coffee or tea that burns their mouth instead of waiting for it to cool down. میگه 9/10 آمریکایی ها می نوشند قهوه رو به شدت وقتی که داغه، قهوه و یا چای رو، که این باعث میشه دهنشون بسوزه. به جای اینکه صبر کنن تا یه مقدار خنک بشه بلافاصله می نوشن و خب دهنشون هم میسوزه. و آخرین بخش 5 of the most hated time wasting activities are in order. میگه 5 تا از این فعالیت هایی که در واقع به عنوان یک تایم ویستینگ تلقی میشن، یعنی چیزی که تایم رو تلف میکنه، وقت رو تلف میکنه، به ترتیب اومده اینجا گفته. حالا بر اساس آمار هست دیگه احتمالاً. Number 1 waiting to be connected on the phone. اینکه منتظر باشی که روی خط تلفن وصلت کنن. Number 2 waiting for a replacement credit card. Number 3 waiting for a shopping delivery. Number 4 waiting for a delayed flight. و number 5 being stuck in traffic. 5 تا از تایم ویستینگ هایی که در واقع مردم ازش متنفر هستن، بر حالا به ترتیب مثلا نمبر 1 احتمالاً
مردم بیشتر ازش متنفرن که بخوان معطل بشن که روی خط تلفن وصل بشن و همطور تا نمبر 5. اوکی، بریم ببینیم که ریدینگ چی میگه. Whatever happened to patience? We don't like waiting for things anymore. With faster broadband, instant searches, and immediate downloads, we expect things to happen immediately. And if they don't, we get impatient. میگه که ما دوست نداریم معطل بشیم برای چیزی. دیگه دوست نداریم برای یه چیزی معطل بشیم، منتظر بمونیم. با این برادبند بچه یک نوع اینترنت کانکشن هست، حالا نمیدونم دقیقا معادل پارسیشو چی بگم، من همین برادبند میگم. میگه با این برادبند های سریعتر، البته من چک کردم ها، معنی پرژنش رو چک کردم، نوشته بود پهنای باند. حالا نمیدونم این معادل میتونه در واقع اونو چیزو بیان بکنه یا نه، چون برادبند خودش یه نوع اینترنت کانکشن هست که خب مثلا نسبت به وای فای میتونیم بگیم it is much faster تا جایی که من میفهمم و فهمیدم. Anyway, instant searches، سرچ های در لحظه آنی، and immediate downloads و دانلود های سریع، اینا میتونیم بگیم سریع. We expect things to happen immediately. میگه با این همه چیزایی که تکنولوژی هایی که زندگی رو سریع کرده، مثل faster broadband, instant searches, immediate downloads، ما انتظار داریم که چیزها، اتفاقها با سرعت اتفاق بیفته در واقع، و اگر اتفاق نیفته بی صبر میشیم، impatient میشیم. Fast food restaurants have changed the way we eat. یه رستوران های فست فودی تغییر دادند اون شیوه غذا خوردن ما رو. The growth of cell phone apps like Tinder has changed the way we meet new people. میگه که رشد اپلیکیشن های تلفن مثل تیندر اون شیوه ملاقات کردن یا دیدار افراد جدید رو برای ما تغییر داده. اگه یادتون باشه بچه، تیندر توی درس یک فکر میکنم بود معرفی کرده بود، جایی که در مورد دیتینگ بود. یک دیتینگ اپ هست دیگه. We don't need to wait a week to see the next episode of a TV show. میگه ما دیگه مجبور نیستیم یک هفته صبر کنیم که اپیزود جدید یک شو تلویزیونی رو ببینیم. We can download it on Netflix. میتونیم روی نتفلیکس دانلودش کنیم. We are even walking 10% faster than 20 years ago. میگه ما حتی این روزها امروزه داریم 10% سریعتر از 20 سال گذشته راه میریم. 10% سریعتر شدیم. And talking more quickly. و همچنین سریعتر هم صحبت میکنیم. Everything is getting faster. میگه همه چیز داره سریعتر میشه. But is it getting better? اما داره بهتر میشه. همونطور که داره سریع میشه، آیا به همون میزان هم داره بهتر میشه؟ That depends on how fast you like to live. به این بستگی داره که چقدر شما دوست دارید سریع زندگی بکنید. اوکی. این از این. بریم سراغ پارت دی. گفته که in 2 minutes find the answers to questions 1 to 8 in the article. Number 1, how do we feel when things don't happen immediately? چه حسی داریم وقتی که چیزها سریع اتفاق نمیفتن؟ خب گفته بود که we get impatient. Number 2, what has changed the way we meet people? Tinder در واقع. Number 2, how much faster are we walking than in the past? گفته بود 10% دیگه، 10% faster. Number 4, how many Google searches are made every hour? گفته بود 125 million.
Number 5, how many people decide not to go back to a web page if it takes more than 10 seconds to load؟ گفته بود چند نفر تصمیم میگیرن که دیگه بر نگردن به یک وبسایتی اگر if it takes اگر بیش از 10 ثانیه بخواد ازشون وقت بگیره. گفته بود 3 تا از 5 نفر 50% اینو باید بگیم دیگه. اوکی. ببخشید گفته not to go back همون 3 out of 5 people don't return to that site. Okay. Number 6, what do half of Americans do after waiting on hold for more than a minute؟ یه که نصف آمریکایی‌ها چیکار میکنن بعد از اینکه باید معطل باشن بیش از 1 دقیقه؟ گفته hang up دیگه، درسته؟ Half of the Americans hang up the phone if they have to wait more than a minute on hold. Number 7, what do 90% of Americans do when they drink hot coffee or tea؟ گفته بود سریع می نوشن دیگه. 90% آمریکایی ها چی کار میکنن وقتی که قهوه داغ یا چای داغ می نوشن؟ گفته بود همطور داغ میخورن، دهنشون هم میسوزه. 9/10 Americans drink extremely hot coffee or tea that burns their mouth instead of waiting for it to cool down. و number 8, what activity do they find more annoying? Waiting for a replacement credit card or for a shopping delivery. کدوم یکی از این اکتیویتی ها براشون بیشتر آزار دهنده است اگه بخوان براش خیلی صبر بکنن؟ بین این دوتا بچه replacement و shopping delivery. خب این number 2 is more annoying بچه. waiting for کجا بود؟ waiting for replacement credit card is more annoying. در پارت ای هم گفته underline 5 technology words in the article. گفته زیر 5 تا از واژگانی که مربوط به تکنولوژی هست خط بکشید. خب مثال هاشو مثلا میتونیم بگیم گوگل سرچ مثلا، یا نمیدونم hang up the phone مثلا، faster broadband یا خود broadband تنها بچه، search مثلا، download. اینها رو میتونیم بگیم واژگان تکنولوژی. و number F از part F ببخشید answer the questions with a partner. گفته که با اون speaking partner تون اینها رو پاسخ بدین. Number 1, do you think the statistics are true in your country؟ فکر میکنید این آماری که اینجا داده بود و همچنین توی تکست بود در مورد کشور شما درست هست؟ Number 2, which of the time wasting activities annoys you the most? Why؟ میگه کدومی که از این time wasting activity هایی که اینجا گفته بود از number 1 تا number 5 کدوم یکیش برای شخص شما بیشتر آزار دهنده است و چرا؟ و number 3, do you think it's a good thing that life is getting faster? Why or why not؟ میگه فکر میکنید که این چیز خوبی هست که زندگی ها داره سریعتر میشه؟ چرا یا چرا نه؟ و اما پارت vocabulary بچه ها types of numbers میخوایم ببینیم که اعداد رو چجوری در انگلیسی بخونیم. بریم سراغ پارت A. گفته که look at the green numbers in the top row of the infographic in 1C. How do you say them؟ منظورش بچه ها پیج قبل هست. میگه این تاپ رو منظورش این ردیف هست دیگه. میگه این اعداد رو چجوری میخونید؟ خب ما اینها رو خوندیم ولی الان خودش لیسنینگ گذاشته، ببینیم که اون چجوری میخونه. 5
5.1 رو من پلی کنم بچه ها. 5.1. 5.1 More than 125 million Google searches are made every hour. بذارید من یه بار دیگه برش گردونم. 5.1 اوکی. More than 125 million Google searches are made every hour. 50% of users leave a web page that doesn't load in 10 seconds. 3 out of 5 people don't return to that site. 1/2 of Americans hang up the phone if they have to wait more than a minute on hold. اوکی. اینم از این. حالا بریم ببینیم که بقیه نامبر ها رو چجوری میخواد بخونه. مثلا اعداد مثلا کسری رو ببینیم چجوری بایستی بخونیم، یا نمیدونم اعداد اعشار رو چجوری باید بخونیم. خب در پارت C how do you say these numbers and dates؟ میگه این شماره ها و تاریخ ها رو چجوری میگید. حالا من این رو پلی میکنم ولی شما خودتون سعی کنید بچه ها یه حدسی بزنید، بگید که چجوری این خونده میشه و بعدش بیاین گوش بدین. حالا من 5.2 رو پلی کنم ببینیم که هر کدوم از این اعداد چجوری خونده میشه. 5.2 184 3,025 2,500 May 25th $6 million 75% 2/3 9.2 اوکی این از این. شاید بچه مثلا چیزی که شاید مثلا جدیدتر بوده یا شاید هم قبلا گفتم، نمیدونم الان حضور ذهن، فقط یادمه که ما نامبرز رو داشتیم قبلا، نمیدونم توی کدوم درس بوده، ولی ما انواع اقسام نامبرز رو کار کردیم. حالا anyway من توی دیسکریپشن فیلم می نویسم که کدوم فیلم بوده، بعد فلش بک بزنم ببینم کدوم درس بوده. anyway برای خوندن بچه اعداد کسری ما اول اون عددی که صورت کسر هست میگیم 2 و بعد اون عددی که توی مخرج کسر هست رو به صورت عدد اوردینال میگیم، یعنی این میشه 2/3 و اون عدد اوردینال هم بایستی بچه یه اس بهش اضافی بشه 2/3. یا مثلا اگه بخوام بگم مثلا 3/5 میشه 3/5 و یه دونه اس هم آخرش بایستی بیاد. این اعداد اعشاری رو بچه حالا اینجا گفت 9.2 ولی مثلا توی مدل ریاضیش بخوایم بگیم 9.2 خب باز مثلا مدل گفتنش فرق میکنه. یا مثلا این گفت 184 خب ما این انده رو حتی میتونیم نگیم. اوکی برای همین دیگه من بیش از این نمیخوام وارد مبحث نامبرز بشم، شاید گیج کننده بشه. در همین حد کتاب that's enough. فقط این یادآوری میکنم از اعداد اوردینال و کاردینال بچه ها، اگه خاطرتون باشه توی کتاب 1 داشتیم که خب اعداد اوردینال ما یه TH به اون نامبر اضافی میکردیم و مثلا میشه 25th یا نمیدونم 24th. استثناهامون یا بهتره بگیم اون نامبرزی که فرق میکرد شماره های 1 و 2 و 3 بود که خب وقتی میخواستیم اینا رو اوردینال بکنیم کلن عوض میشد. مثلا میشد first number 1 میشد کاردینالش میشه 1 اوردینالش میشد first، یا 2 second 3 third. به این صورت اوکی. حالا بریم سراغ پارت ای. گفته listen and write the numbers. من این قسمت رو پلی میکنم برای تمرین. خب 5.3 1 What's your address? 213 Station Road
2. When's your birthday? June 20th. 3. So, how many people live here? About 120,000, I think. 4. How much did the house cost? A lot. 795,000. Is that in pounds or dollars? Dollars. 5. How much of your salary do you spend on rent? At least a third, I think. 6. What percentage of your day do you spend working or studying? I'm not sure. Between 60 and 70% maybe? اوکی، اینم از این. و اما پارت F برای تمرین بیشتر برای numbers answer the questions with a partner. خب دیگه این اطلاعات شخصی است بچه، ولی خب من question ها رو میخونم. When's your birthday? What's the number of your house or building? میگه شماره، یعنی پلاک خونتون یا ساختمونتون چی هست. Number 3, what's the population of your town or city? میگه جمعیت 5.8. Oops, sorry. 1. دستم خورد بچه روی listening. خب Number 3، خب داشتم میگفتم چی؟ میگه جمعیت شهرتون، حالا چه سیتی هست چه یا در تاون زندگی میکنی جمعیتش چقدره. Number 4 گفته what's the average price of buying or renting a 2-bedroom apartment there. میگه میانگین قیمت خرید یا کرایه یک آپارتمان 2 خوابه 2-bedroom apartment در اونجا چقدر هست؟ منظور شهرتونه دیگه بچه. Number 5, what percentage of the day do you usually spend working or studying? میگه چه درصدی از روز رو معمولاً صرف میکنی برای کار یا مطالعه. خب و نکته پایانی که کتاب گفته برای بیان نامبرز، بچه وقتی نامبرز رو به صورت exact نمیدونیم یا اصلا نمیخوایم به صورت exact بیان بکنیم، به صورت approximate بیان میکنیم، یعنی به صورت تقریبی. saying approximate numbers. ببینید چه واژگانی رو ها به کار برده. مثلا about 500 حدود 500 یا at least 12 a day حداقل 12 a day و between 2000 and 3000 بین 2000 و 3000. اینا واژگانی هست که شما میتونید برای اعداد تقریبی بیان کنید، یا مثلا at least, at most، نمیدونم about یا approximately. این واژگان رو میتونید بیان کنید، یا حتی واژه around بچه ها میتونید بگین around. اوکی، این از این. بریم سراغ پارت grammar 3. Grammar and pronunciation, comparative adjectives and adverbs as. در اولین بخش grammar اومده که از ما پرسیده look at the highlighted words in the sentences. چند تا واژه رو در واقع هایلایت کرده. در هر question میبینید واژگان هایلایت داریم، هایلایت شده داریم. حالا داره از ما میپرسه این واژگان هایلایت شده بچه ها adjective یا adverb هستن. دیگه فکر میکنم تشخیصش خیلی راحت باشه الان براتون، چون روی اینها بسیار کار کردیم. Number 1, my husband's life is very busy and he's sometimes stressed. خب این هر دوتا واژه بچه ها adjective هستش. busy و stressed دوتاییش adjective. Number 2, my sister walks and talks very quickly. خب این هم adverb هست. یادتون هست که ما adverbs رو چجوری می ساختیم؟ با یک راهش این بود که adjective رو به اضافه ly بکنیم و یه سری adverb ها بودن که ly اصلا نمی گرفتن، مثلا واژه fast. خب number 3 گفته some young people eat a lot of fast food. خب اینم adjective بچه ها. Number 4, if things don't happen as fast as I want them to, I get impatient. اینجا بچه fast
در واقع adverb هست. از کجا بفهمیم adverb؟ اول اینکه یادتون هست یه نکته رو بگم. fast رو حالا گفتم توی نمبر 2 بود گفتم. fast از اون واژگانی هست که adjectiveش و adverbش شکل یکسانی داره، اما با توجه به اون موقعیتش توی جمله ما میتونیم تشخیص بدیم که این adjective یا adverb. ببینید اینجا باید ببینیم چی رو داره بچه توصیف میکنه. اگه داره مثلا یه اسمی رو توصیف میکنه، خب اونجا میشه adjective. اگه داره در مورد فعلمون توضیح میده، چگونگی اتفاق افتادن اون اکشن رو در واقع، اون فعل رو در واقع داره توضیح میده، اونجا میشه adverb. حالا توی number 4 if things don't happen as fast as، اینجا داره در مورد اتفاق افتادن صحبت میکنه، داره فعل رو در واقع توصیف میکنه. اینجاست که ما میفهمیم این چیه؟ adverb. و واژه بعدی که هایلایت شده impatient، خب اینم adjective هست. Number 5 some people don't think living faster is a bad thing، خب اینم bad هم که میشه adjective. Number 6 I think in general I live well. well هم که خاطرتون هست بچه شکل قیدی good هست در واقع. اوکی، این هم از این. حالا بریم سراغ پارت B. Circle the correct form. Number 1 این تمرین ها رو بچه اگه داده کتاب، پیش فرضش در واقع این هستش که این گرامر ها چون از کتاب های قبل در واقع در نظر میگیره دیگه. یه سری کتاب امریکن انگلیش فایل حالا مثلا میاد از اون استارتر رو در نظر میگیره میاد جلو، چون فرض کتاب هم این هست که شما کتاب های قبلی رو خوندین و خب و یه کسی که میاد این سطح میشینه قاعدتا باید این گرامر رو بلد باشه. برای همین یه سری اطلاعات حالا قبل از اینکه گرامر رو مطرح بکنه یه سری سوال رو داره مطرح میکنه ببینه سطح گرامرتون کجا هست. و خب بچه‌هایی که از ابتدا با کانال همراه بودن ما این گرامر ها رو کار کردیم. اگر هم بچه‌ها از این کتاب به ما ملحق شدین میتونید در قسمت دیسکریپشن نگاه بکنید که این گرامر رو ما توی کتاب قبلی در چه درس هایی کار کردیم. اگر مثلا مشکل دارین اول اون فیلم رو نگاه کنید بعد بیاید این فیلم بچه. خب number 1 life is faster یا more fast than before. خب faster درسته دیگه بچه ها. comparative adjective تک بخشیه و خب ما er بهش اضافی میکنیم. Number 2 traffic in cities is more bad or worse than it was. خب واژه bad هم بچه‌ای که از اون irregular word ها بود که دیگه ما نمیگفتیم more bad برای comparativeش یا بگیم better، در واقع کل واژه تغییر میکرد میشد worse. Number 3 everybody is busier با این spelling یا busier با این spelling than they were 5 years ago. خب واژه بیزی بچه چون آخرش y داره و بعدش میخواد r اضافی بشه اون y تبدیل میشه به I. پس این spelling درست است. Number 4 we are more stressed than our grandparents were. خب more stressed بچه. Number 5 we do everything more quickly. Number 6 people aren't as patient as they were before. میگه به اون صبوری گذشته نیستن. و اما گرامر کمپراتیو بچه ها که این گرامر رو ما توی کتاب 1 داشتیم که حالا من توی قسمت دیسکریپشن فیلم میذارم چه ویدیوهایی این گرامر رو کار کردیم. علاوه بر اون قوانینی که اونجا یاد گرفتیم در مورد گرامر کمپراتیو اینجا یه سری نکات جدید اضافی شده که با دقت بچه گوش بدین که دیگه همینجا براتون جا بیفته. قبل از اینکه من برم مثال ها رو براتون پلی کنم یا توضیحی بدم میخوام که چند لحظه بچه فقط به این جدوله نگاه بندازین ببینید که چی یادتون میاد. بچه‌ای که حالا از ابتدا همراه ما بودن و همچنین بچه‌ای که از این کتاب همراه ما هستن
اونها هم نگاه کنن ببینن که چه قوانینی از توی این جدول میتونن در بیارن. خب یه یادآوری بکنیم بچه‌ها. ببینید برای ساخت صفات کمپراتیو یا بگیم صفات برتر ما به دو صورت عمل میکردیم. یا به اون ادجکتیو بچه ER میدادیم به آخر ادجکتیو، ببینید ER اضافی میکردیم بر اساس تعداد سیلابلمون ما پیش میرفتیم دیگه. اگه میبینید one syllable بود، خب اون ادجکتیو به اضافه ER میشد short shorter hot hotter busy busier. و اگر دو بخشی و یا بیشتر بود قبل از اون ادجکتیو ما چی میذاشتیم؟ یه more میذاشتیم. درسته؟ مثلا more stressed، نمیدونم more relaxed. البته این stressed رو اینجا خودش گفته one syllable که آخرش ed گرفته، چون ed داره ما نمیتونیم بگیم stressed در ER بهش اضافی بکنیم، پس در نتیجه more میذاریم. حالا واژگانی که بیش از یک بخش هستن مثل delicious، نمیدونم comfortable یا beautiful، ما اینها رو بهش more اضافی میکردیم قبل اون adjective. اوکی، این اولین کاری بود که باید میکردیم. و کار دیگه‌ای که لازم بود بچه‌ها انجام بدیم استفاده از واژه than بود که حالا این رو استفاده می‌کردیم که دیگه اون کمپریسن ما، مقایسه ما دیگه کامل بشه. مثلا من میخوام اینجوری مقایسه کنم خودم رو با خواهرم. I am taller than my sister. من از خواهرم قد بلندترم. یا مثلا Jane is more beautiful than Sarah. مثلا جین از سارا زیباتره. به استراکچر دقت کردین بچه ها؟ more beautiful than مثلا سارا، یا taller than حالا اون شخص. پس این شد ساختاری که ما تا این لحظه از کتاب‌های قبلی یاد گرفتیم. حالا توی این کتاب بچه ها میخوایم نکات جدید یاد بگیریم. اول این که به جای واژه more ما میتونیم یه واژه دیگه استفاده کنیم به جای less. همیشه هم که نمیخوایم توی کمپراتیو بگیم یه چیزی بیشتره، زیباتره، نمیدونم بلندتره یا راحتتره. به جای اون more ما میخوایم یه واژه دیگه استفاده کنیم، اپوزیتش رو استفاده میکنیم، less استفاده میکنیم. مثلا من میگم این خونه از خونه قبلیمون راحتیش کمتره. This house is less comfortable than our previous house. یا بخوام چپش کنم بچه اینطوری میشه Our previous house was more comfortable than this house. اوکی، پس اگه بخوایم کم بودن یه چیزی رو نشون بدیم از less استفاده میکنیم. اگه بخوایم بیشتر بودنش رو نشون بدیم more استفاده میکنیم. دیگه بستگی به مود شما داره که روی کدوم یکی میخواین تاکید کنید. این اولین نکته جدیدی که به این گرامر اضافه شد بر اون دانش قبلیمون در مورد comparative adjectives. و همچنین structure از بچه ها زمانی که دو تا چیزی یکسان هستن بچه ها ما از این structure استفاده میکنیم. مثلا من میگم I am as fast as my sister. من به سرعت خواهرم هستم، سرعتامون یکسانه. اوکی؟ یا مثلا This house is as comfortable as the previous house. این خونه با خونه قبلی دوتایشون یکسان راحت هستن.
این استراکچر و زمانی به کار میره که بخوایم توی یکسان بودنش در واقع مقایسهشون بکنیم. اگر هم میخوایم این استراکچر رو بچه بگیم یکسان نیستن، خب فقط اون فعل رو چیکار میکنیم؟ منفی میکنیم. میگیم this house isn't as comfortable as the previous house. This food isn't as delicious as that food. اوکی؟ به این صورت. پس این شد نکات جدیدی که تا الان یاد گرفتیم. یکی less رو یاد گرفتیم، یکی هم از نمیدونم خاطرم نیست که ما داشتیم یا نداشتیم، حالا فرض میکنیم جدید هست. این از نکات comparative adjective. نکته جدید دیگه ای که اضافی شد بچه ها بر comparative ها در واقع comparative adverbs هستن. حالا خود adverb ها خاطرتون هست که چی بود دیگه؟ adverb ها یکی از کارهای اصلشون این بود که فعل جمله رو بچه ها در واقع می اومدن توصیف میکردن یا توضیح میدادن در مورد چگونگی انجام شدن اون فعل. اینجا ببینید گفته که بذارید قبل اینکه اینا رو بخوام بخونم بگم که ساختار ادورب چگونه بود. ادورب ها بچه خاطرتون هست دیگه، راه رایجش این بود که ما اون ادجکتیو رو به اضافه ly کنیم. مثلا quick quickly، یا نمیدونم beautiful beautifully، یا comfortable comfortably، یا مثلا ببینم چی یادم میاد، الان هیچ یادم نمیاد واقعا، تو ذهنم هیچی نیست. مثلا patient patiently، impatient impatiently، kind kindly. خب اینا اومد، رفرش شد ذهنم، اینا اومد. اوکی، این ساخت ادورب بود. حالا قبل از اینکه بخوام این قسمت و این قسمت رو توضیح بدم، باز چند لحظه بچه من سکوت میکنم، شما این ادورب ها رو یه نگاه بندازید تو این جدوله. خب یه سری ادورب ایرگولر داشتیم مثلا fast که هم ادجکتیوش میشه fast هم ادوربش میشه fast. حالا اگه بخوایم comparative ادوربش کنیم er اضافی میشه بچه ها، چون در واقع ادوربش هم همون fast هست، ما میخوایم comparativeش کنیم دیگه er اضافی میشه، راه دیگه این نداریم. یکی هم قید hard بود بچه ها که ما اینو نمیتونستیم بگیم، مثلا hardlier، ما اینو بایستی بگیم harder. فکر میکنم اینو تو کتاب قبلیه بچه یه توضیحی دادم، من حتما این شماره درس ها رو میذارم بچه تو قسمت دیسکریپشن که دیگه اینها تکرار نشه. یکی هم بچه قید well هست که در واقع قید چه ادجکتیویه؟ از ادجکتیو good هست دیگه، good well. حالا comparativeش بچه دیگه ما نمیتونیم بگیم مثلا more well یا less well، ما اینو بایستی بگیم better دیگه. اینو همینطوری یاد بگیرین بچه ها. اوکی، در مورد چراییش فعلا کاری نداشته باشین. یکم قید badly هست، ما میخوایم اینو comparativeش کنیم، نمیتونیم بگیم more badly یا less badly، اینو شما بایستی بگین worse دیگه. اینو همینجا بچه همینطوری یاد بگیرید فعلا تا بعد برسیم حالا به جزئیاتش. خب این از این جدوله. حالا به این مثال ها بذارید من این قسمت رو پلی کنم، فکر میکنم بهتر باشه. Five point 5 دیگه درسته. خب 5.5 اوکی، حالا اینم اذیت میکنه. 5.5 1. People walk more quickly than in the past. 2. My brother speaks French, but less fluently than me. 3. She doesn't drive as fast as her brother. اوکی، در قسمت بولت پوینت بچه دقت کنید، گفته to compare two actions. این رو دقت کنید بچه ها،
to compare two actions وقتی که میخوایم دو تا اکشن رو با هم مقایسه بکنیم. اینجا گفتیم که two people, places, things، در واقع دو تا حالا شخص و نمیدونم اسم و مکان و اینا. اینجا ما داریم به صورت خاص در مورد اکشن صحبت میکنیم. وقتی که میخوایم دو تا اکشن رو با هم مقایسه بکنیم اونجاست که دیگه comparative adjective به کمک ما نمیاد. ما comparative adverbs لازم داریم. همون قاعده comparative adjective بچه ها، فقط به جای adjective چی باید بیاد؟ بعد از more مثلا بایستی adverb بیاد. مثلا people walk، مردم راه میرن. چگونه راه میروند؟ more quickly than in the past. داره بین زمان حال و گذشته رو مقایسه میکنه. این راه رفتن مردم در زمان حال و گذشته رو مقایسه میکنه که امروزه people walk more quickly than in the past. اوکی. Number 2 اکشنمون چیه بچه ها؟ speak French. اوکی. ادوربی که اومده استفاده کرده چیه؟ fluently. حالا یک خانومیه به همراه برادرش، داره مقایسه بین این خانم و برادرش. My brother speaks French. برادر من فرانسوی صحبت میکنه but less fluently than me. حالا بچه اگه همینو بخوایم برای خانومه بگیم خانومه فلوئنت تره دیگه، درسته؟ اینطوری میشه. مثلا میتونیم بگیم she speaks French more fluently than her brother. اوکی. و number 3 اون structure as بچه برای adverb هم استفاده میشه، برای comparative adverb. حالا فرقش چیه؟ بین این as دیگه ما adjective نمیاریم، adverb میاریم که داره چی رو توصیف میکنه، چی رو توضیح میده، چگونگی اتفاق افتادن اون فعل، اون اکشن رو داره برای ما توضیح میده. She doesn't drive. فعلمون چیه؟ drive. She doesn't drive as fast as her brother. اون به سرعت برادرش رانندگی نمیکنه. یا مثلا بذار یه مثال بزنم. مثلا he serves the net as patiently as me. مثلا اون توی اینترنت که میگرده به صبوری من هست، یعنی با صبر میگرده. چگونه میگردد؟ نت را با صبر میگردد. یا مثلا بگیم یه واژه مثلا اگه چیزی الان به خاطرم برسه بچه‌ها. مثلا his intonation نه اینجوری بگیم he speaks یا he talks to me as kindly as my father. مثلا اون آقا صحبت کردنش با من مثل پدرم مهربون صحبت میکنه. as kindly as my father. امیدوارم این مثال ها حالا راحت تر کرده باشه فهم این comparative adverbs رو بچه ها. من تلاش میکنم هم خیلی توضیحات گیج کننده ندم بچه ها، همین که واضح یعنی توضیح بدم. I hope it is really helpful. واقعا امیدوارم که واضح باشه براتون. اگه همچنان پرسشی دارید بچه حتما توی کامنت ها بپرسید. اوکی. و اما نکته پایانی در مورد این کمپراتیو ها، اینو بچه خواهش میکنم با دقت گوش بدین که کاربرد حالا مثلا یک object pronoun باید استفاده کنیم یا subject pronoun و فعل باید استفاده کنیم. خب comparatives with pronouns. After comparative plus than or as بعد از این که میگه ما داریم این ساختار comparative رو استفاده میکنیم به اضافه اون than یا اون structure as رو که داریم استفاده میکنیم. حالا we use an object pronoun یا بچه یه object pronoun استفاده میکنیم. ببینید من همین الان مثال رو میخونم. My brother's taller than me. مثال هایی که خودم زدم، مثلا I'm taller than my sister. یا اینجوری بچه ها
اون حالت مقایسه‌ای رو مثلا بین برادرم و خودم به این صورت انجام میدم my brother me. اما اگه بخوام به جای me بگم I، اونجا دیگه حتما بچه ما یه فعل لازم داریم. my brother is taller than I am. اوکی؟ یا مثال دومی رو نگاه کنید. he is not as intelligent as her. مقایسه بین یک خانم و آقا. حالا اگه بخوایم اینجا اون خانومه رو به صورت ضمیر فاعلی استفاده بکنیم، ما حتما یک فعل اگزیلری بعدش لازم داریم. he is not as intelligent as she is. این اگزیلری رو چجوری بچه انتخاب کنیم؟ با توجه به اون قسمت اول جمله. مثلا his، چون اینجا دیگه is داریم، خب این قسمت دوم هم میفهمیم که باید یه to be بذاریم. یا مثلا اگه این ور has بود، خب اینجا ما باید has میذاشتیم. اوکی؟ این اگزیلری رو بخوایم انتخاب کنیم بر اساس چیه؟ اون قسمت اول جمله. اوکی. این هم از این. بریم حالا سراغ exercises. خب part A گفته که write sentences with a comparative adjective or adverb plus than. اینجا بچه بایستی اینو تشخیص بدیم که اون واژه داره یک اسم رو توصیف میکنه یا یک اکشن رو توصیف میکنه که بفهمیم شکل ادوربیش رو استفاده کنیم یا شکل ادجکتیویش رو. خب من سعی میکنم این قسمت رو آروم آروم بخونم که شما میخواین نوت برداری کنید. اول مثالش رو بخونم. New York is more expensive than Miami. خب number 2 modern computers are much faster than the early ones. Number 2 my sister is shorter than me. اینجا بچه ها نگاه کنیم می گفته، object pronoun گفته. حالا اگه میخواستیم به جاش I بگیم my sister is shorter than I am. اینطوری میشد. Number 3 this exercise is easier than the last one. Okay. Number 4 San Francisco is farther from Los Angeles than San Diego. Number 5 I thought the third man Black movie was worse than the first two. Number 6 Manchester United played better. اینجا بچه ها میفهمیم که در مورد فعل در واقع صحبت میکنه دیگه، درسته؟ در این شکل قیدیشو پس استفاده میکنیم. Manchester United played better than Arsenal. Number 7 I'm more stressed this year than I was last year. Number 8 I'm working harder this year. بچه اینجا داره work رو در واقع توصیف میکنه دیگه، توضیح میده، داره اکشن رو توضیح میده. پس شکل قیدی، ما داریم قید الان استفاده میکنیم. I'm working harder this year than last year. Number 9 the new airport is bigger than the old one. Number 10 I'm not lazy, I just work more slowly than you. Okay. این هم از این. بریم سراغ part B. Rewrite the sentences so they mean the same. Use as. مثالش Luke is stronger than Peter. Peter isn't as strong as Luke. این Luke این Peter. خب میگه Luke is stronger
قوی تر از پیتر هست و خب در استراکچر از که ببریم بچه چون یکسان نیستن باید فعل رو منفی کنیم دیگه. پیتر isn't as strong as Luke. Adam is shorter than Jerry. میگه ادم از جری کوتاه تره. Jerry isn't as بگیم short دیگه درسته. Jerry isn't as short as Adam. Okay, Jerry isn't as short as Adam. Number 2, your bag is nicer than mine. My bag isn't as nice as yours. Number 3, Tokyo is bigger than London. London isn't as big as Tokyo. لندن به بزرگی توکیو نیست. Number 4, tennis is more popular than volleyball. تنیس رایج تره بگیم محبوب تره از والیبال. Volleyball isn't as popular as tennis. Number 5, children learn languages faster than adults. Adults don't learn languages as fast as children. Number 6, I work harder than you. You don't work as hard as me. Number 7, the Lakers played better than the Knicks. The Knicks didn't play as better as the Lakers. و اما بخش پایانی بچه ها part 4 listening and speaking گفته که look at question 1 below. اینجا بچه 3 تا سوال داده به ما تو این قسمت رو نگاه کنید. question 1 2 و 3. حالا به ما گفته فقط به question 1 نگاه کنید که خب ما داریم نگاه میکنیم و حالا باید چیکار کنیم با این question 1. گفته listen to 5 people talking about 5 different things. 5 نفر در مورد 5 تا چیز مختلف صحبت میکنن. ما باید چیکار کنیم؟ What are they talking about؟ دارن در مورد چی صحبت میکنن؟ ما بایستی بر اساس شماره اون شخص بذاریم مثلا number 1 number 2 number 3 بر اساس اون چیزی که میگه و بر اساس اون شماره اسپیکر ما این تاپیک ها رو در واقع شماره گذاری بکنیم. فقط 5 تاشو در واقع بچه شماره گذاری میکنیم دیگه چون 5 نفر صحبت خواهند کرد. خودش هم گفته که write the numbers of the speakers next to the topic. خب question 1 چیه بچه؟ گفته do you spend more or less time؟ حالا روی هر چی why. این قسمت رو پلی میکنم. اجازه بدین بریم 5.7. 5.7. 1. I spend much less time, that is, going to real stores, than in the past, because now I get so much online. I buy most of my food online, everything except fresh things like meat or fruit and vegetables. I get books from Amazon. I buy a lot of clothes online, and it's so quick. You don't have to go there. You don't spend as long looking for what you want. It's just much, much quicker. I definitely prefer it. خب ببینید بچه ها این اسپیکر 1 داشت در مورد چی صحبت میکرد؟ در مورد شاپینگ بچه داره صحبت میکنه. پس ما کنار شاپینگ میزنیم 1 یعنی اسپیکر 1 داره در مورد شاپینگ صحبت میکنه. حالا بریم ببینیم اسپیکر 2 در مورد چی صحبت میکنه. ما باید حدس بزنیم دیگه. باز حالا توی لیسنینگ بعدی اینو کامل میگه و باز حالا یه تسک دیگه داریم. بریم حالا اسپیکر 2. 2. One of the things that has changed for me is it
takes me much longer now because I bike. A few years ago, I drove. I took the car. But then I decided to bike. Not always because I enjoy it, but because I know it's healthier. It takes me about half an hour to get to work now. Actually, when the weather's good, I really enjoy it. But when it's raining or just cold and horrible, I get up and I think, oh no. اوکی خب این آقا بچه ها در مورد getting to work در واقع داشت صحبت میکرد دیگه. اوکی حدس من اینه که داره در مورد getting to work صحبت میکنه. اوکی number 3. 3. I definitely spend a lot more time now than I did before. I think because about a year ago, I started living with my boyfriend. When I lived alone, in the evening I was tired and I just got some takeout or made something really quickly, or just had some bread and cheese or whatever was in the refrigerator, whatever was easier. But when you have someone else in the house, you feel more like cooking. And also my boyfriend's a vegetarian, so it's a little more complicated to do something very quick. So before, I spent about 20 minutes a day, and now I spend about an hour. But I'm very happy with that. I enjoy it. این خانوم داشت در مورد کوکینگ صحبت میکرد. پس کوکینگ میشه بچه ها number 3. 4. I probably spend about the same amount of time as I did 3 years ago. I'm a freelance writer now, and 3 years ago I had an office job, so I was doing, 35 hours a week. Now, some weeks I probably work about 50 hours, and others 20 hours, but on average, I think it's about the same. اوکی این آقا داشت در مورد working بچه صحبت میکرد دیگه. میتونیم اینو بذاریم number 4 و number پایانی 5. I definitely spend less time because 2 years ago we moved to the country from the city, and most of our friends are in the city and they're a long way away from us now. Sometimes they come and spend the weekend with us, or we go and spend the weekend with them. But on average, I definitely spend less time with them. اوکی این هم در مورد seeing friends بود بچه ها. خب حالا بریم ببینیم بخش بعدی لیسنینگ از ما چی میخواد. ما دوباره بچه همین رو گوش میدیم دیگه. اون صدای بیپ رو نخواهیم داشت و ببینیم که حدسایی که زدیم درست هست یا نه. و علاوه بر اون ما باید این تمرین رو هم انجام بدیم. گفته که listen again and check, then answer the questions with the number of the speaker who. مثلا A رو کدوم یکی از اسپیکر ها میگه بچه؟ Who spends the same time on something as before but divides his or her time differently. بر اساس چیزی که میگن ما باید تشخیص بدیم کدوم اسپیکر داره یعنی number A نه جمله A در مورد کدوم یکی از اسپیکرها درست است. ما اون شماره اسپیکر رو بذاریم. یا مثلا کدوم یکی از اسپیکرها spends more time doing something online. اوکی خب بریم حالا 5.8 رو گوش بدیم. اوکی 5.8. 1. I spend much less time shopping, that is, going to real stores, than in the past, because now I get so much online. I buy most of my food online, everything except fresh things like meat or fruit and vegetables. I get books from Amazon. I buy a lot of clothes online, and it's so quick. You don't have to go there. You don't spend as long looking for what you want. It's just much, much quicker. I definitely prefer it. خب این حدس ما که شاپینگ بود در این قسمت درست هست. حالا کدومی که از این جمله ها مچ میشه با اسپیکر 1؟ بچه جمله B دیگه spends more time doing something
online. Okay. بریم number 2. 2. One of the things that has changed for me is getting to work. It takes me much longer now because I bike. A few years ago, I drove. I took the car. But then I decided to bike. Not always because I enjoy it, but because I know it's healthier. It takes me about half an hour to get to work now. Actually, when the weather's good, I really enjoy it. But when it's raining or just cold and horrible, I get up and I think, oh no. خب این اسپیکر اون حدسا اون بچه ها همه درست هست دیگه، من نمیرم اون قسمت. اسپیکر 2 در مورد آره دیگه دی رو میتونیم بزنیم بچه. Spends more time on something because it's good for him. riding a bike هست دیگه، به جای رانندگی riding a bike. و خب میگه برای اینکه این برای من healthier. It is healthier. داره comparative adjective هم استفاده میکنه. بریم شماره 3 ببینیم کدوم یکی از این سنتنس ها مچ میشه. 3. I definitely spend a lot more time cooking now than I did before. I think because, about a year ago, I started living with my boyfriend. When I lived alone, in the evening I was tired and I just got some takeout or made something really quickly, or just had some bread and cheese or whatever was in the refrigerator, whatever was easier. But when you have someone else in the house, you feel more like cooking. And also my boyfriend's a vegetarian, so it's a little more complicated to do something very quick. So before, I spent about 20 minutes a day, and now I spend about an hour. But I'm very happy with that. I enjoy it. خب این هم بچه میشه sentence E. Spends more time on something because of living with her partner. Okay. 4. I probably spend about the same amount of time working as I did 3 years ago. I'm a freelance writer now, and 3 years ago I had an office job, so I was doing, 35 hours a week. Now, some weeks I probably work about 50 hours, and others 20 hours, but on average, I think it's about the same. Okay. این هم میشه sentence A. Spends the same time on something as before but divides his time differently. و number 5. 5. I definitely spend less time seeing friends because 2 years ago we moved to the country from the city, and most of our friends are in the city and they're a long way away from us now. Sometimes they come and spend the weekend with us, or we go and spend the weekend with them. But on average, I definitely spend less time with them. Okay. خب این هم میشه بچه C. Spends less time on something because of not living in the city now. Okay. و اما در part C گفته answer questions 1 to 3 in A in small groups whose life has changed the most. این سه تا سوال رو بچه ها question 1 2 و 3 رو گفته که به صورت یک اسپیکینگ در گروه این small group انجام بدین و بگین که زندگی کی خیلی تغییر کرده. حالا اگر کسی نیست که باش تمرین کنین خودتون بچه ها زندگی خودتون نسبت به گذشته، پس گذشته و حال زندگی خودتون رو مقایسه میکنید و حتما بچه ها این قسمت رو بایستی صداتون رو ضبط کنید. اوکی؟ این هم از تمرین اسپیکینگتون برای این جلسه. اوکی، اینم از این بچه ها. تا جلسه بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. Have a great time. See you soon.